از زندگی عالی و یکنواختش خسته شده بود. دلش تغییر، تنوع و هیجان میخواست. اما نه اون تغییر و تنوع و هیجانی که معمولاً ماها توی چنین شرایطی میریم سراغش. یه روز میره بی مقدمه و تعارف به همسر یکی از دوستاش میگه میای با هم رابطه جنسی مخفیانه داشته باشیم؟ و این پیشنهاد عجیب میشه آغاز به هم خوردن زندگی خیلی ها. من ریتا هستم و در این چنل وارد دنیای جنایی میشیم. جایی که حقیقت عجیبتر از خیاله و مرز بین خوب و بد محو میشه. پرونده امروز برخلاف خیلی از کیس های قبلی اسم مقداری بیشتر داره، پس ممکنه یک مقدار براتون گیج کننده باشه. من تمام تلاشم رو میکنم مثل همیشه با یک خط زمانی درست همه چیز رو تعریف کنم، اما اگر احساس میکنید حفظ کردن اسامی براتون مقداری سخته یا مشکله، میتونید یک جا اسمها رو یادداشت کنید. بریم تا با یکی از شخصیت‌های اصلی پرونده امروز آشنا شیم. یک خانومی به نام کندیس لین مونتگومری که دوستا، خانواده، اطرافیان همه کندی صداش می‌کردن. ما هم تا انتهای کیس همون کندی صداش می‌کنیم. کندی متولد 15 نوامبر سال 1949 بود و توی یک خانواده تیپیکال آمریکایی به دنیا اومد. خانواده‌ای که بعد از جنگ جهانی دوم تلاش داشتن که یک سر و سامونی به زندگیشون بدن و دوران کودکیش بسیار دوران کودکی نرمالی بود. من هیچ پوینت خاصی پیدا نکردم که از دوران کودکیش براتون تعریف کنم. کندی زن پرشور و نشاطی بود، شخصیت خیلی جالبی داشت، شخصیت تو دل برویی داشت. توی هر جمعی که میرفت از بقیه قشنگ متفاوت تر به نظر میرسید. مثلا توی گروه کور کلیسا به خاطر صدای خیلی زیبایی که داشت همیشه از بقیه بیشتر به چشم می اومد. خونگرم بود، صمیمی بود، همیشه آدمها رو با هم آشنا میکرد، روابط رو به هم جوش میداد. یک مقدار دوران نوجوانی و اینا رو بزنیم جلو، برسیم به موقعی که دیگه الان توی دهه دوم زندگیشه. توی محل کارش با یک آقایی آشنا میشه به نام پت و بعد از چند وقت با هم ازدواج میکنن. یکم از پت براتون بگم. پت مهندس برق بود و توی شرکت الکترونیکی کار میکرد، شرکتی که خب کندی هم اونجا کار میکرد و با هم آشنا شدن. حقوق سالیانه پت $7,000 بود، چیزی معادل $340,000 در سال درآمد الان، که خب این درآمد خیلی درآمد عالیه در حال حاضر. پت متولد 1950 بود. پت هم توی یک خانواده سنتی و بسیار متوسط بزرگ شده بود، اما برخلاف زندگی که پدر و مادرش داشتن میتونه برای خودش شغل خوبی اوکی کنه با یک حقوق و درآمد بالا. اگر بخوام خلاصه شخصیتش رو براتون بگم، خیلی مرد ساده‌ای بود، با چیزهای کوچیک خوشحال میشد. همین که همه چیز توی خونه عادی باشه، اوکی باشه، نرمال باشه، یک روند روزمره‌ای رو طی کنه، یک روند ثابتی رو داشته باشه، ببینه همسرش اوکیه، خوشحاله، همه چیز داره مثل همیشه پیش میره، براش کافی بود. از این شخصیت هایی نبود که جاه طلب باشه، امبیشن داشته باشه، بخواد برای خیلی از چیزها تلاش کنه، بگه خب حالا مثلا درآمدم بیشتر شده، ماشین رو عوض کنیم، سفر بیشتر بریم، این کارو کنیم، اون کارو کنیم. خیلی شخصیت واقعا ساده‌ای داشت. کلمه ساده رو وقتی بیان کردم فکر میکنم بهترین توصیفه. عاشق این بود که وقتی از سر کار میاد خونه بشینه جلوی تلویزیون، برنامه‌های طنز توی تلویزیون رو ببینه و بخنده. حالا هر از گاهی مثلا یک رابطه جنسی با همسرش داشته باشه، هر از گاهی یه صحبت خیلی عادی با همسرش کندی بکنه، روزت چطوری بود، زندگی بسیار بسیار ساده، روزمره خیلی ساده. عاشق موسیقی بود، شکار دوست داشت، ماهیگیری و کمپینگ کردن دوست داشت و هر از گاهی دیگه اگر میخواست خیلی به زندگیش حال بده، مثلا یه روز میرفت ماهیگیری، یه روز میرفت شکار. یا این که میگم
عاشق موسیقی بود، نه اینکه کنسرت های مختلف بره ببینه، مثلا توی گروه های کلیسا تو بخش موسیقیش شرکت میکرد. یه حقیقتی رو بهتون بگم، کندی اون زمان توی شرکت کار میکرد که با پت آشنا شد، به عنوان منشی یا همون سکرتری مشغول به کار بود. میدونست که پت بسیار مرد سخت کوشیه، بسیار آدم قابل اعتمادیه، اما از اینا صفاتیه که توی سر کار پت داشت دیگه. از نظر شخصیتی میدونست که پت آدم درونگراییه و خیلی هم جذب ظاهرش نشده بود. یعنی پت جزو مردای خیلی خیلی جذاب در اون زمان نبود و استانداردهای زیبایی اون زمان رو نداشت. اما میفهمه که جزو کارمندهایی که درآمد بالایی داره و به خاطر این درآمد بالا تصمیم میگیره که با پت ازدواج کنه. برخلاف حالا خیلی از پرونده هایی که با هم بررسی کردیم، میخوام بگم ازدواجشون از سر عشق و عاشقی و اینا نبود، از سمت کندی البته، چون پت واقعا کندی رو دوست داشت. این موضوع حتی به چشم اطرافیان هر دوشون هم اومده بود. دوستهای کندی، اطرافیانشون همه میگفتن اونقدری که پت کندی رو دوست داره، کندی پت رو دوست نداره و خب مشخصه به خاطر درآمد و حقوق بالای پت کندی حاضر شده که باهاش ازدواج کنه. بعد از این هم که با هم ازدواج میکنن، کندی بعد از مدتی از اون شرکتی که کار میکرد میاد بیرون و تصمیم میگیره که شغلش به عنوان یک زن خانه‌دار باشه. یک مقدار دیگه بزنیم جلو، الان کندی و پت با هم صاحب فرزند شدن. ما رسیدیم به سال 1977 و تصمیم میگیرن شهری که توش زندگی میکنن رو عوض کنن، برن به تگزاس، یک شهر خیلی کوچیکتری، اما این شهر نزدیک شرکتی بودش که پت رو به اونجا منتقل کرده بودن. خب خوب بود دیگه، اینجوری راه پت کمتر میشد، رفت و آمدش راحت‌تر بود به محل کارش و اونجا مستقر میشن. گفتیم کندی الان به عنوان یک خانم خانه داره و تمام وقتش در طول روز داره صرف تربیت 2 از فرزنداش میشه، کارهای خونه، امورات خونه رو انجام میده، آشپزی میکنه. توی تایم های آزادش میره کلیسا، عضو گروه کور بود. توی اون کامیونیتی که بود سعی میکرد با همه ارتباط خیلی صمیمی و خوبی داشته باشه و کلاً این خانواده وجهه بسیار بسیار خوبی داشتن تو چشم اطرافیان و این موضوع برای کندی خیلی مهم بود. کندی از نوعی بود که به قول خودمون میگیم دوست داشت دهن مردم رو ببنده، خیلی چشم رو هم چشمی داشت، دوست داشت که همه بدونن زن خوشبختی، خانواده خیلی خوبی داره، خودش خیلی آدم خوبیه، همسرش خیلی آدم خوبیه، دوست داشت شو آف کنه با خوب بودن. توی رفت و آمدهایی که کندی تو کلیسا داشت، با یک زن دیگه ای آشنا میشه به نام بتی گور و کندی رو برای چند لحظه بذاریم کنار، بریم تا از بتی بیشتر براتون بگم. بتی توی 9 جنوری به دنیا اومد. بتی هم دوران کودکیش بسیار دوران نرمالی بود، با 2 از برادرهاش بزرگ شد. بتی هم مثل کندی عضو گروه کور داخل کلیساشون بود و سال 76 به عنوان معلم کلاس 5 توی مدرسه شروع به کار کرده بود. مادر و همسر خیلی خوب و مهربونی بود. نام همسرش آلن گور بود که توی یک دوره همی، توی حالت سوشال گدرینگ، فکر می‌کنم هم دوره همی میشه، توی یک محله‌ای با هم آشنا شده بودن. توی جنوری سال 70 با هم ازدواج کرده بودن و اونها هم دقیقاً مثل خانواده پت و کندی تازه به اون شهر نقل مکان کرده بودن. یه مقدار راجع به آلن بیشتر براتون بگم، همسر بتی. آلن متولد 1952. آلن هم توی خانواده بسیار معمولی و سنتی بزرگ شده بود. مرد بی‌حاشیه‌ای بود، کلیسا میرفت. یه موضوعی رو تو پرانتز بگم، در این پرونده تمام شخصیت‌ها به شدت مذهبی هستن و کلیسا نقش مهمی توی زندگی روزمره و ارتباطاتشون داره. تمام مدت توی اوقات فراغتشون وقتشون رو توی کلیسا میگذرونن. قبل از غذا حتما باید سر میز ناهار و شام دعا بخونن، قبل از خواب باید دعا بخونن. خیلی براشون مهمه اون کامیونیتی داخل کلیسا طرز فکر خوبی راجبشون داشته باشه. تو فعالیت‌های داوطلبانه کلیسا هر دو خانواده همیشه شرکت میکنن، وقت میگذرونن. این رو در نظر داشته باشین، چون من ممکنه خیلی کلیسا کنم بدونین که فضا چنین فضاییه. برگردیم به آلن. آلن از این مردایی نبود که
یه سر قربون صدقه زنش بره و یا سیاست‌های خوب توی رابطش داشته باشه تا بتی رو خوشحال کنه. یه جورایی خیلی ها آلن رو سرد و تودل نرو و نچسب میدونستن. آلن هم توی یک شرکت تولیدی کار میکرد و درآمد به نسبت خوبی داشت. ولی رابطه بین بتی و آلن خیلی با رابطه کندی و پت فرق داشت. از چه نظر؟ آلن و بتی هر دو خیلی عاشق هم بودن و خب خیلی سریعتر از پت و کندی با هم ازدواج کردن، سریعتر تشکیل خانواده دادن. آلن مرد خانواده دوست و پرتلاشی بود، تمام سعیش رو میکرد که بتونه همسر و فرزندشون رو راضی و خوشحال نگه داره. اما از اونجایی که هیچ وقت توی زندگی هیچ آدمی تمام لحظه ها در آرامش و بدون هیچ مشکلی سپری نمیشه، این زوج هم در کنار اون زندگی خیلی خوب و پرعشق و عالیشون یک مشکل بزرگ داشتن. این مشکل هم از سمت آلن بود. آلن به خاطر نوع کارش خیلی زیاد پیش می اومد که سفر بره، بیزنس تریپ بره به اصطلاح، و خب از شهر به مدت چند روز خارج شه. بتی از این موضوع متنفر بود، چون که وقتی آلن از شهر خارج می شد بتی تنها می موند. اول از همه این که از تنهایی خیلی بدش می اومد، دوم این که تمام مسئولیت‌های خونه و فرزنداش میافتاد روی دوش و عهده خودش و تمام مدت وقتی که همسرش از شهر خارج شده بود، برای مأموریت رفته بود، به هتل‌هایی که میرفت زنگ میزد، به رستوران‌هایی که اونجا همسرش حضور داشت زنگ میزد، آمارش رو میگرفت. یه سر مثلا ازش میپرسید که کی میای، نمیتونی زودتر مرخصی بگیری، نمیتونی جلسات رو زودتر تموم کنی. حتی چندین و چند بار به رئیس آلن زنگ زده بود و بهش گفته بود که انقدر شوهر منو نفرست به مأموریت‌های مختلف، انقدر نفرستش جاهای دیگه کار کنه، چرا هی همسر منو میفرستی خارج از شهر. حتی بتی یک حرف دیگه ای رو هم به آلن تمام مدت توی این سفرها و مأموریت‌هایی که میرفت میزد. بهش میگفت که میترسم توی یکی از همین سفرهایی که تو نیستی و من و بچه‌ها توی خونه تنهاییم یک اتفاق بدی برامون بیفته. بعد از اینکه بچه‌شون رو به دنیا میارن، بتی افسردگی بعد از زایمان گرفته بود. خب این افسردگی که همراهش بود، نبود همسرش هم باعث تشدید این دیپرشنش میشد و به قول خودمون قوزه بالا قوز. آلن هم از این رفتارهای بتی واقعا خسته و آزرده خاطر شده بود. مجبور بود به این سفرهای کاری بره تا بتونه کسب درآمد کنه، چون اگر این سفرها رو نمیرفت حقوق اضافه بهش نمیدادن تا بتونه درآمدهای خانواده رو تأمین کنه و یا ممکن بود کلا کارش رو از دست بده، کار رو بسپارن به کسی که توانایی سفر رفتن رو داشته باشه و خب چاره‌ای نداشت، اون هم گیر کرده بود. یه چیز دیگر رو هم راجع به بتی بهتون بگم. بتی بچه‌های زیادی رو به فرزندخوندگی گرفته بود به عنوان فاستر پرنت، یا فکر می‌کنم همون والد موقت میشه در فارسی. یعنی تا به حال از بیش از 60 تا کودک نگهداری کرده بود. یک توضیح خیلی کوچیکی در رابطه با فاستر پرنت یا همون والد موقت بهتون بدم اگر نمیدونید. فاستر پرنت به اشخاصی گفته میشه که برای مدتی از بچه‌های یک نفر توی خونه خودشون نگهداری میکنن و در ازای این کار از دولت پول دریافت میکنن تا زمانی که اون کودک یک سرپرست دائم پیدا کنه و خب دیگه میره تا با سرپرست دائمش زندگی کنه. بتی توی نبود همسرش تنهاییشو با دوستایی که توی کلیسا پیدا کرده بود جبران میکرد، ولی با هیچ کدوم از اون دوستاش به اندازه کندی صمیمی نبود. اتفاقا دختر کندی که اسمش جنی بود و دختر بتی که اسمش آلیسا بود هم خیلی زود با هم دوست شدن، رفیق شدن، همبازی هم شده بودن و این باعث شد که ارتباط بین خود بتی و کندی هم قوی‌تر و صمیمی‌تر شه. ما از خانواده دوم حسابی صحبت کردیم، یعنی آلن و بتی. همه چیز رو راجبشون گفتیم و مجدد برگردیم به خانواده اولی که داشتیم ازشون حرف میزدیم، یعنی کندی و پت. کندی از زندگی مشترکش با پت خسته شده بود. در واقع توی زندگیش همه چیز براش تکراری شده بود. هر روز یک روتین خاص و یک نواختی رو داشت اجرا میکرد. بیدار میشد، برای بچه‌ها غذا میذاشت، برای همسرش غذا میذاشت، بچه‌ها رو میبرد مدرسه، از بچه‌ها نگهداری میکرد، میآوردشون خونه، کارهای خونه رو انجام میداد. ما بین این تایم هایی که اگه خالی پیدا میکرد میرفت کلیسا. هیچ هیجانی توی زندگیش وجود نداشت. همه چیز خیلی براش یک نواخت شده بود و این بی هیجان بودن، این یک نواختی واقعا داشت اذیتش میکرد.
یه روز از روزهای اکتبر سال 78 بعد از یک بازی والیبالی که اتفاقاً این ورزش والیبال هم توسط کلیسا برگزار شده بود، کندی به شوهر بتی یعنی آلن پیشنهاد عجیبی میده. ورزش والیبال تموم شده، آلن میخواست بره توی ماشینش بشینه، کندی هم ماشینش رو اتفاقاً کنار ماشین آلن پارک کرده بود و به آلن میگه که میتونم یه لحظه بیام سوار ماشینت شم. آلن هم میگه آره بیا، مشکلی نداره. سوار ماشین آلن میشه و تو چشاش نگاه میکنه، خیلی بدون تعارف، بدون رودرواسی بهش میگه که ببین من خیلی این روزا بهت فکر میکنم و این موضوع داره اذیتم میکنه. نمیدونم تو میخوای در رابطه با احساسی که من راجع بهت دارم چی کار کنی، ولی من خیلی جذبت شدم و واقعیت از فکر کردم بهت خسته شدم، پس تصمیم گرفتم که احساساتم رو بهت بگم. آلن یه جورایی مثل ماست نشسته بود تو ماشین، کندی رو نگاه میکرد، یه ذره خوب شاک شده بود ولی هیچ ریاکشنی هم نداشت. یه چند ثانیه سکوت میکنه و بعدش میگه که اوکی همین، در حد اوکی. و کندی خیلی ناراحت میشه، ازش خداحافظی میکنه. فرداش که داشت برای یکی از دوستای صمیمیش این داستان رو تعریف میکرد خیلی عصبانی بود. میگه من برگشتم احساساتمو به این آدم گفتم و جواب اون فقط این بود که چند ثانیه مکس کرد و من گفت اوکی. یه ذره بهش برخورده بود کندی. خب گفتم زن جسوری بود، زن خوش برخورده بود، زن محبوبی بود، همه دوست داشتن باهاش دوستشن، ارتباط برقرار کنن، زن جذابی بود و یه ذره براش سنگین بود که از سمت آلنی که حالا از نظر ظاهری هم اصلا مرد موجهی نبود یه همچین برخورد و ریاکشن خیلی سردی دیده. یک هفته از این موضوع میگذره، قرار بازی بعدی والیبال بود از سمت همون تیمی که تو کلیسا تشکیل داده بودن و توی این یک هفته‌ای که ما زدیم جلو، آلن به شدت توی رابطهش با بتی دچار مشکل شده بود. خیلی رابطهشون پرتنش شده بود، یعنی تمام مدت اینا داشتن سر این موضوعی که تو چرا همش میری سفر، تو چرا خونه نیستی بحث میکردن. خب وقتی توی یک رابطه بحث زیاد به وجود بیاد، محبت بین دو طرف کم میشه، ارتباط جنسی کم رنگ میشه، خیلی چیزها به مشکل میخوره دیگه. توی اون بازی بعدی هفته‌ای که زدیم جلو، خود آلن بعد از بازی میره سمت کندی و بهش میگه که من راجع به حرفایی که هفته پیش زدی فکر کردم و اینکه میخوام بدونم چی توی ذهنته. کندی هم خیلی رک و راست مجدد تو چشای آلن خیره میشه و بهش میگه که دوست داری با هم رابطه مخفیانه داشته باشیم؟ دوست داری با هم به همسرمون خیانت کنیم؟ این پیشنهاد رک و راست و عجیب کندی داشت به آلن نشون میداد که کندی چقدر با اعتماد به نفس و بولد بوده و همینطور قطعاً ریسک های این پیشنهاد رو پذیرفته، چون ممکن بود آلن که مرد خیلی متعهد و مذهبیه کلیسا بروه قبول نکنه، عصبانی شه، این مسئله رو با همه از جمله همسرش بتی در میون بذاره، بره به کشیش و اعضای کلیسا بگه این داستان رو. صحبت از کشیش کلیسا شد. یه چیزم بهتون بگم بدونید خوبه توی این پرونده. کندی با کشیش کلیسا که یک خانومی بود به نام جکی دوست خیلی نزدیکی بود و بارها به جکی گفته بودش که دلم میخواد سکس لایف هم یک هیجان بیشتری داشته باشه، هیجان انگیز نیست و دلم میخواد هیجان انگیزش کنم، دلم میخواد با یک نفر وارد رابطه پنهانی بشم. جکی خیلی توجه نمیکنه به حرفای کندی، چون که اون زمان خودش توی پروسه طلاق بود، درگیر زندگی شخصی خودش بود. چند بار به کندی میگه که نه این فکر خوبی نیستا، اما اونجوری که خب بشینه پافشاری کنه به عنوان کشیش اون کلیسا که خب کندی مثلا خیلی قبولش داشت و هرچی میگفت اطاعت میکرد چشم بسته، نشست باش صحبت کنه و بگه که مثلا این کار تو گناهه، مثلا توی مذهب ما خیانت به همسر گناهه. کندی در مورد افر یا خیانتی که میخواست داشته باشه به یکی دیگه از دوستاش هم گفته بود، همون دوست صمیمیش اسمش شری بود که اصلا اون روز براش تعریف کرد من رفتم به آلن همچین پیشنهادی دادم. اتفاقا بعدها با همین دوست شرینام هم وارد یک بیزینسی میشن. دوباره برگردیم به بحثی که اون پیشنهاد رو کندی به آلن داده بود. از اون طرف آلن نمیخواست پلهای پشت سرش رو خراب کنه، نمیخواست زندگی مشترکی که با بتی و بچه‌هاش داشت رو از دست بده و خب
این موضوع در مورد کندی هم صدق میکرد. کندی هم نمیخواست که رابطهش رو با همسرش که خیلی هم موفق و پردرآمد بود از دست بده. اون خونه و زندگی، اون وضعیت خوب، اون وجهه عالی که توی جامعه از خودش ساخته بود به هم بخوره. اما در کنارش دلش میخواست یک رابطه مخفیانه و پرهیجان هم داشته باشه. وقتی کندی این پیشنهاد رو به آلن میده، آلن در ابتدا میگه که ممنون که انقدر رک به من حست رو گفتی، اما واقعیت من همسر و زندگی مشترکمون رو خیلی دوست دارم و تصمیم ندارم که بهش خیانت کنم. به علاوه اینکه قبلا یه بار بتی اوایل ازدواجمون، اوایل زندگی مشترکمون به من خیانت کرده بود. این کارش خیلی دل من رو شکوند. ما از اون روزها دیگه چندین سال عبور کردیم، اما دوست ندارم من هم همون کار رو با بتی بکنم. مزه این خیانت رو چشیدم، مزه دل شکستنش رو چشیدم. دوست ندارم همسرم بتی رو توی این موقعیت قرار بدم. از این موضوع چند وقت میگذره. کندی هم خب جواب رد شنیده بود دیگه و خیلی بهش برخورده بود. دیگه سمت آلن نمیاد، دیگه بهش هیچ اصراری نمیکنه. یک مدتی میگذره، اما توی یکی از همین روزهایی که آلن به شدت داشت با همسرش بتی بحث میکرد، یک بحث همیشگی راجع به همون سفر رفتناش و کارش و اینا، فردای اون بحث وقتی میره شرکت تلفن رو برمیداره، به کندی زنگ میزنه و بهش میگه که میدونی چیه، بیا این رابطه مخفیانه رو با هم امتحان کنیم، من پیشنهادت رو قبول میکنم. کندی و آلن با هم توی یک رستوران بین جاده، یه جایی که یه ذره خارج از شهر باشه و مردم نبیننشون، قرار میذارن. با هم یک لیستی از مزایا و معایب رابطه مخفیانه جنسی در حالی که هر دوشون پارتنر دارن، همسر دارن، درست میکنن. کندی یه سری قوانین خاص تعیین میکنه. خیلی همه چیز رو مرتب ارگانایز کرده بود و نوشته بود. بعضی از این قوانین چیا بود؟ مثلا اینکه این دو نفر فقط ارتباطشون باید با هم ارتباط فیزیکی باشه. این موضوعی بود که باید هر دوشون با هم توافق میکردن. یعنی نسبت به هم هیچ حسی نباید پیدا میکردن، هیچ عشقی نباید در کار میبود. هر جا هر کدومشون دیدن که به اون یکی علاقه پیدا کردن، وابستگی به وجود اومده و نظر عاطفی دارن، خیلی به هم گرایش پیدا میکنن و دیگه رابطهشون فقط در حد یک رابطه جنسی ساده نیست، باید همون موقع این افیر به هم بخوره. یا مثلا یه قانون دیگه این بودش که هر دو بعد از خیانت، بعد از اون سکسی که کردن، باید حتما توی حالا اون لوکیشن دوش بگیرن تا بوی تن هم، بوی عطر همدیگر رو ندن و بدون بو برن خونه. قرار بود توی موتل‌های شهر کناری همدیگر رو ببینن. حالا این شهر کناری که میگم مثلا فکر نکنید 2-3 ساعت 4 ساعت راه بودن، نه، 10 دقیقه میرسیدن شهر بعدی. قرار بود پول موتل رو کندی به صورت کش پرداخت کنه که البته بعدها آلن هم توی این مبلغ شریک میشه و نصف هزینه رو پرداخت میکنه. بیشتر این قرارها توی لانچ تایم آلن بود، چون که اون نمیتونست بدون اینکه بتی به چیزی شک کنه از خونه خارج شه. بهترین زمان همون لانچ تایم بود که حالا یه چند دقیقه‌ای بهش گپ میدادن. اون از این موقعیت استفاده میکرد، میرفت توی موتلی که کندی بهش گفته بود. کندی هم براش غذا می آورد، ناهارشون رو با هم میخوردن و بعد رابطه جنسی برقرار میکردن، دوش میگرفتن و هر کدوم میرفتن سراغ زندگی خودشون. کندی و آلن برای هر چیزی برنامه ریخته بودن. تمام جزئیات رو نشسته بودن، چک کرده بودن. یک برنامه خیلی خیلی عالی. با هم هماهنگ بودن و اولویتشون این بودش که هیچ چیز لو نره و هیچ کس نباید بفهمه که ما دو نفر با هم در ارتباطیم. بر اساس قراری که میذارن از 12 دیسمبر رابطه مخفیانه، یعنی اولین رابطه مخفیانه‌شون رو با هم آغاز میکنن. کندی اصلاً از ظاهر آلن خوشش نمی اومد، اما از روابط جنسی که با آلن داشت راضی بود. روی روحیه‌اش تاثیر مثبتی گذاشته بود. از نظر کندی آلن اصلاً مرد جذابی نبود. هیکلش درشت بود، چاق بود، زیبا نبود، یه مقدار موهاش ریخته بود، اما اصلا ظاهرش براش اهمیت نداشت. همین که یک حس خوبی داشت از این هیجان ها میگرفت، همین که میتونست با یک شخص جدیدی رابطه جنسی داشته باشه، هیجان روابط مخفیانه رو تجربه کنه و زندگیش از یک نواختی در بیاد، براش کافی بود.
یه نکته مهمی رو در رابطه با پت همسر کندی بهتون بگم. پت واقعا همسر خیلی خوبی برای کندی بود. بسیار به کندی متعهد بود. برای فرزنداشون پدر خیلی خیلی خوبی بود. تمام وظایفی که به عهده داشت به عنوان همسر یا پدر به خوبی انجام میداد. در واقع زندگی و همسری که کندی داشت آرزوی خیلی ها بود. یک پارتنری داشتن، یک همسری داشتن که درآمدش خوب باشه، سرش به کار خودش باشه، پدر خیلی خوبی باشه، مسئولیت پذیر باشه. و تنها باگ پت اگر که بخوایم بگیم این بودش که جاه طلب نبود. نمیتونست هیجان رو توی زندگی مشترکش با کندی بیاره، نمیتونست رابطه جنسیشون رو پرهیجان کنه، نمیتونست زندگیشون رو پرهیجان کنه. کندی موقع اون افر انجام دادن خیلی عادی با همسرش رفتار میکرد با پت. هیچ رفتار منفی از خودش نشون نمیداد، مثلا اینکه چون حالا با الن داره یواشکی سکس میکنه با پت سرد شه، با بچه هاش سرد شه یا عصبانی بشه، مثلا با پت دعوا کنه. همه چیز تو زندگیش واقعا نرمال و عادی بود. از اون طرف الن هم خیلی از این روابط مخفیانه‌ای که با کندی داشت راضی بود. خوشحال بود که این پیشنهاد رو قبول کرده. حتی یه جاهایی با خودش فکر میکرد من باید زودتر همچین کاری میکردم. این روابط پنهان از نظر الن داشت حتی به ازدواجش کمک میکرد. رابطش با بتی بهتر شده بود چون تمام نیازهاش ببینید داشت از سمت کندی برطرف میشد. با کندی حرف میزد، میگفت، میخندید مثل یک دوست جدید. نیازهای جنسیش از طرف شخص دیگه‌ای به اسم کندی داشت تأمین میشد. از طرف شخصی بجز بتی، گفتیم بتی درگیر افسردگی بود، تازه زایمان انجام داده بود. خیلی جاها میل یا گرایش جنسی نداشت، خیلی جاها تحت استرس و تنشن بود به خاطر سفرهای کاری که الن داشت و خب استرس میل جنسی رو در آدمها کم میکنه دیگه. خب تمام این نیازهای الن داشت از سمت کندی برطرف میشد. از اون طرف تونسته بود توی خونه آرومتر باشه. وقتی که یک مشکلی پیش می اومد، وقتی که حالا بتی مثلا باز دوباره سر کار و سفر رفتنش بهش گیر میداد، میتونست ملایمتر با صبر و حوصله بیشتری با بتی برخورد کنه و باعث بشه که دعوا بینشون به وجود نیاد. این افر یا رابطه مخفیانه بین کندی و الن از دیسمبر 78 شروع شد تا اکتبر سال 79، تقریبا نزدیک به 1 سال. توی همین بازه زمانی بتی باردار شد و این رو هم در نظر داشته باشید که کندی و بتی هنوز با هم دوستن. یعنی کندی هنوز ارتباط دوستی و صمیمانش رو با بتی نگه داشته. حتی برای بتی بیبی شاور میگیره. من نمیدونم اصطلاح فارسی بیبی شاور چی میشه. مهمونیه که قبل از تولد نوزاد برگزار میکنن و وسایل کودک رو به مادر هدیه میدن. یادم ما توی ایران هم یه همچین رسمی داشتیم ولی اسمشو یادم رفته، برام بنویسید. برنامه خیانت تقریباً حدود 1 سال عالی پیش میره تا اینکه 2 مشکل به وجود میاد. یکیش از سمت کندی، یکیش از سمت الن. مشکل از سمت کندی چی بود؟ کندی بعد از یه مدت احساس میکنه که دیگه فقط این ریلیشنشیپی که با الن داره یه سکس ساده نیست و داره از نظر عاطفی ایموشنالی هم درگیر الن میشه، داره بهش حس پیدا میکنه و این 2 نفر با هم قرار گذاشته بودن که ما نباید به هم احساس عاطفی پیدا کنیم، نباید به هم وابستگی پیدا کنیم. از اون طرف هم الن همسرش یعنی بتی تازه باردار شده دیگه، دارن یک بچه جدیدی تو زندگیشون میارن، بچه دوم. و خب تمام تمرکزش روی این بود که من میخوام اولویتم رو دیگه همسر و فرزندام بذارم. بس دیگه باید این رابطه رو به اتمام برسونیم، این رابطه مخفیانه رو. میترسید که نکنه همسرم بتی بو ببره، چون ببینید هر بار بتی میرفت سمتش که سکس کنن، چون الن تمام مدت با کندی رابطه جنسی داشته، هم فیزیکی بدنش جواب نمیداد، همین که از نظر منتالی ذهنش درگیر بود و نمیتونست با همسر خودش اونجوری که باید رابطه جنسی برقرار کنه و در انتها مجبور بود بتی رو پس بزنه. خب بتی هم تعجب میکرد دیگه که چرا تو داری منو پس میزنی، ما پارتنر هم دیگه هستیم. جوری میشه که از یه جایی به بعد بتی متوجه شده بود که الن دیگه مثل سابق بهش علاقه نداره و از اون زندگی گرم و عاشقانه مشترک بینشون دیگه خبری نیست. اون زندگیشون داره به شدت سرد میشه، در حدی که به الن پیشنهاد میده بیا بریم از کلیسا کمک بگیریم و به ازدواجمون یه حالی بدیم.
بتی بچه دومش رو هم به دنیا میاره و الن توی یکی از همون روزهایی که قرار بود کندی رو ببینه بهش میگه که ببین من دیگه نمیخوام با هم رابطه جنسی مخفیانه داشته باشیم. باید این خیانت ها رو به اتمام برسونیم. واقعیت اینه که بتی تصمیم داره ما روی ازدواجمون بیشتر کار کنیم. قرار شده توی یه سری پروگرام که از سمت کلیسا هستش شرکت کنیم و واقعیت من خودم هم دلم میخواد تمام زوم و حواس و انرژیم رو روی خانواده‌ام بذارم. کندی خیلی ناراحت میشه، نمیتونست این ریجکشن رو قبول کنه، پس زده شدن رو قبول کنه، اما خب چاره‌ای هم نداشت. الان دلش میخواست فوکوسش رو دیگه روی خانواده‌اش بذاره. این پروگرامی که ازش صحبت کردیم چجوری یک توضیح کوچیکی بدم. گفتیم از سمت کلیسا. البته این رو بگم خیلیا بهش میگن کالت، فرقه، ولی خب حالا خودشون میگن برنامه از سمت کلیسا. داستانش چطوریه؟ کاپل ها رو میفرستن به سفر، میفرستن به یک هتل مخصوصی و اونجا روی رابطهشون و ریلیشنشیپشون کار میکنن، ریبیلد انجام میدن، یه سری این مثلا کارهای مختلف بهشون میگن با این کار دستورالعمل، دنبال کلمه دستورالعمل بودن، یه سری دستورالعمل بهشون میدن، باید اینجوری رفتار کنید، این کارو کنید، اون کارو کنید، چجوری سکس کنید، چجوری با هم صحبت کنید و از این چسکلک های خاص میکنن تا رابطهشون به هم جوش بخوره. الان قبول میکنه، به بتی میگه که باشه بیا با هم بریم. اتفاقا نوزادشون رو هم میذارن پیش کندی و پت. یعنی کندی در حالی که معشوقه مخفیش داره میره تا با همسرش رابطش رو اوکی کنه بسازه، باید از بچهشون هم نگهداری کنه. این پروگرام رو شرکت میکنن، برمیگردن، خیلی راضی بود. الن میگه که به ما خیلی کمک کرد و کندی به پیش خودش فکر میکنه خب اوکی، شاید اگه من و پت هم به این پروگرام شرکت کنیم، بریم ببینیم این کلیسا برنامه‌اش چطوریه، رابطه ما هم اوکی شه، ما هم از این یک نواختی رابطمون در میاد. کندی و پت هم توی این پروگرام شرکت میکنن، اما کندی خیلی از ریزالتش راضی نبود، یعنی تغییری تو زندگی مشترکشون نمیبینه. ما الان توی خط زمانی هستیم که همه چیز داره برای الن خوب پیش میره، اما برای کندی اصلا اینطوری نبود. کندی به شدت احساس خشم و ناراحتی میکرد، چون که گفتم بهتون از سمت الن پس زده شده بود. همینطور میدید که الن داره به زندگیش خیلی راحت و عادی با بتی ادامه میده، انگار نه انگار که هیچ اتفاقی بینشون افتاده، انگار نه انگار که این دو نفر حدود 1 سال با هم مخفیانه سکس میکردن. و مهمترین چیز که خیلی کندی رو ناراحت میکرد، دیگه اون هیجان روابط پنهان رو نداشت، اون هیجان رو از دست داده بود. یادتونه گفتم توی این پروگرامی که از سمت کلیسا شرکت کرده بودن بهشون دستورالعمل میدادن، میگفتن مثلا این کارو کنید، اون کارو کنید، میگفتن برای هم نامه بنویسید. یه روز که کندی خونه نبود، پت تو فکر این میفته که مثلا فلان دستورالعملی که کلیسا بهمون گفته بود چی بود و میره کشوها رو میگرده که یکی از اون نوشته ها رو پیدا کنه. همینطوری که داشت میگشت چشمش میخوره به یک نامه‌ای که روی نامه نوشته شده بود مثلا کندی عزیزم، یه همچین چیزی. نظرش رو جلب میکنه، کیه که برای همسر من نامه نوشته؟ کندی عزیزم. نامه رو برمیداره، باز میکنه، متن توش رو میخونه و این نامه از سمت الن بود. نامه عاشقانه بود، حالا نه اونقدر عاشقانه، ولی خب کاملا مشخص بود که یک ارتباط جنسی، یک ارتباط مخفیانه‌ای بین این دو نفر هست، چون الن قشنگ توی نامه این چیزها رو منشن کرده بود. خب این یعنی که پت الان فهمیده همسرش کندی برای مدتی داشت بهش خیانت میکرد. الان پت متوجه این رابطه مخفیانه بین کندی و الن شده، اما برخلاف تصوری که ما الان میخوایم داشته باشیم، از این بابت اصلا عصبانی نمیشه. اینکه فریاد بزنه، مثلا لوازم و این بر اون بر پرت کنه و سر کندی داد بزنه، نه، ناراحت میشه، از دست خودش ناراحت میشه، گریه میکنه و پیش خودش میگه که من همسر کافی نبودم. اگر که من آدم کافی بودم، اگر من پارتنر خوبی بودم، همسرم دنبال این نبود که بره یک رابطه مخفیانه با کسی داشته باشه. شبش وقتی که کندی میرسه خونه، رفته بود بچه ها رو ببره بیرون و میاد توی تخت، میبینه که پت براش یه دسته گل بزرگ خریده، گل رو بهش میده. خب کندی اول خوشحال میشه، هیچ آیدیایی نداشت که پت فهمیده. گل رو به کندی میده و اون از کندی عذرخواهی میکنه. رفتار پت خیلی برای من جالب بود واقعا.
پت از کندی عذرخواهی میکنه، بهش میگه که من میدونم تو رابطه مخفیانه با آلن داشتی و من معذرت میخوام که همسر کافی برات نبودم. گل رو بهش میده، میگه که من میخوام تلاش کنم از این به بعد بتونم هیجان و وضعیت بهتری رو توی رابطمون بیارم. کندی اونجا کلی گریه میکنه، خیلی خجالت میکشه، میگه نمیتونم حتی تو چشمات نگاه کنم و یک جرقه‌ای میشه بینشون که یه ذره همه چیز رو بهتر کنن. یه حالتی که کندی هم به خودش میاد که با من همسرم خیلی مرد خوبیه و تنها مشکل ما واقعا اینه که هیجان نداریم و من خیلی آدمی هم که دلم هیجان میخواد. پت بعد از اینکه این موضوع رو فهمیده بود، این راز رو پیش خودش نگه میداره، به هیچکی نمیگه، به دوستاش، به همکاراش، چون که نمیخواست به گوش بتی هم برسه. پس الان فقط آلن و کندی و پت از این رابطه خبر دارن، از این رابطه مخفیانه. اوضاع برای چند ماه بین هر دو خانواده نرمال بود، عالی بود، عادی بود و هیچ کس خبر نداشت این در واقع آرامش قبل از طوفانه، چون حدود 1 سال بعد ورق برمیگرده. بریم به 13 جون سال 80. روز جمعه است. کندی میره خونه بتی. کندی میخواست مایه بزرگترین دختر بتی آلیسا رو بگیره تا بتونه اون روز توی کلاس شنا بپوشتش، چون آلیسا دختر بزرگ بتی رفته بود خونه کندی. گفتیم دخترشون با هم دوست بودن دیگه و میخواستن با هم اون روز رو بگذرونن. قرار بود شب اسلیپ اوور باشه، خونه کندی اینا بمونه و با دختر کندی با هم بازی کنن. کندی مایه رو برمیداره، بعد با ماشینش به خونه برمیگرده و کارهای روزمره‌اش رو انجام میده. ناهار درست میکنه، جنی و آلیسا رو از مدرسه برمیداره، شبش با هم میرن سینما. استخر رفته بودن، قرار بود توی سینما بچه‌ها فیلم استار وارز رو با هم تماشا کنن. از اون طرف آلن هم رفته بود به یک سفر کاری. تازه رسیده بود و برخلاف تمام صدها باری که سفر رفته بود و تا میرسید سفر، بتی بهش زنگ میزد، کجایی؟ رسیدی؟ کی برمیگردی؟ ناهارتو خوردی؟ شامتو خوردی؟ و هی چکش میکرد. این بار هیچ تماسی از بتی نمیگیره. خب براش عجیب بود. خودش تلفن رو برمیداره، با خونه تماس میگیره، بتی تلفن رو پاسخ نمیده. هر چند دقیقه بار زنگ میزنه ولی بتی هیچ کدوم از تلفن‌ها رو پاسخ نمیداد. خیلی عجیب بود. سابقه نداشت. گفتیم بتی خودش کسی بود که یک سره به آلن زنگ میزد. حالا الان نه تنها به آلن زنگ نزده، بلکه وقتی آلن داره به خونه زنگ میزنه تلفن رو هم جواب نمیده. این واقعا برای آلن نگران کننده بود. یادش میاد که کندی قرار بوده بره بچهشون رو برداره تا با بچه کندی بازی کنن و میگه شاید کندی امروز بتی رو دیده باشه، یک خبری داشته باشه. زنگ میزنه خونه کندی و ازش آمار بتی رو میگیره. میگه اینجوریه، تو از بتی خبر داری؟ کندی میگه آخرین خبری که من از بتی داشتم صبح بود، رفتم مایوی بچه‌تون رو گرفتم اومدم خونه. میگه حال بتی خوب بود؟ میگه آره همه چیز اوکی بود، نرمال بود، حالش خوب بود. با هم حرف زدیم، گفتیم، خندیدیم و خب من چند دقیقه بیشتر نموندم چون که باید با عجله برمیگشتم بچه‌ها رو هم مدرسه بردارم. خب کندی همیشه خبری از بتی نداشت. برای همین آلن زنگ میزنه به یکی از همسایه هاشون که دقیقاً خونهشون کنار خونه اینا بود و بهشون میگه که من از بتی خبر ندارم، هر چی با خونه تماس میگیرم تلفن رو پاسخ نمیده. میشه خواهش کنم برید جلوی در خونه رو بزنید و ببینید که بتی در رو پاسخ میده یا نه، شاید یک مشکلی برای خط تلفنمون به وجود اومده. همسایه قبول میکنه، میره در خونه رو میزنه، اما بتی در رو هم پاسخ نمیده. تمام چراغ‌ها خاموش بود و از داخل خونه صدای گریه کودک نوزادشون رو میشنوه. میره 2 دیگه از همسایه ها رو خبر میکنه، 2 آقای دیگه، و این 3 آقا با هم وارد خونه میشن. به محض اینکه میرسن توی خونه، وارد یکی از اتاق‌ها میشن، اتاق ابزارالات فکر میکنم درست باشه بگم. جسد غرق در خون بتی رو پیدا میکنن. کودک 1 سالشون توی گهوارش تنها رها شده بود. مشخص بود چندین و چند ساعت پیش بتی به قتل رسیده، چون این بچه به شدت وضعیت افتضاحی داشت. توی مدفوع و استفراغ خودش غلط زده بود، تمام بدنش کثیف بود، بوی بد میداد. معلوم بود که چند ساعت این بچه رها شده و هیچ غذایی هم نخورده.
خیلی وضعیت ناراحت کننده‌ای بود. همسایه‌ها هنوز نمیدونستن که بتی دقیقاً چطوری به قتل رسیده بوده، وحشت کرده بودن و وقتی با پلیس تماس میگیرن توی تماس میگن که به یه نفر توی این خونه شلیک شده. نیروهای پلیس میرسن به صحنه جرم و وقتی صحنه رو میبینن متوجه میشن این وحشیانه ترین قتل توی تمام طول خدمتشون بوده. وحشیانه ترین قتل توی اون شهر کوچیک بوده. به معنای واقعی کلمه اتاقی که جسد بتی اونجا داخلش دراز کشیده شده بود حمام خون. بدن بتی برخلاف گزارشی که همسایه ها دادن بهش شلیک شده با یک تبر به شدت زخمی شده بود. 41 بار با تبر مورد ضرب و شتم قرار گرفته بود که 28 تا از این ضربه ها روی سرش بودن. بدنش شدیداً آسیب دیده بود و ضربه ها به سر و صورتش انقدر افتضاح و شدید و خشن بود که صورتش کلاً قابل تشخیص نبود. آلت قتل هم که همون تبر بود کنار جسدش پیدا شده بود. این تبر اتفاقاً متعلق به خود بتی بود، تو خونه خود بتی بود. چند تا متخصص میان جسد رو معاینه میکنن، میگن که بیشتر این ضربه ها بعد از اینکه بتی از هوش رفته بهش زده شده. بتی توی زمان قتل فقط 30 سال سن داشت و جسدش 14 ساعت بعد از کشته شدنش پیدا شده بود. یعنی تقریباً دمدمای 10 صبح به قتل رسیده بود. همسایه ها و پلیس به آلن خبر دادن که همسرش به قتل رسیده. آلن با کندی تماس گرفت تا حال بچهشون رو بپرسه، این خبر ناراحت کننده رو به کندی بده و همین که از کندی بخواد که میشه لطف کنی و یه چند روز دیگه هم بچه ما رو پیش خودت نگه داری تا من حالا خودم رو از سفر برسونم خونه و بتونم خودم بهش این داستان رو بگم. کندی بعد از اینکه این خبر رو میشنوه خیلی تعجب میکنه، بعد شروع میکنه به گریه کردن. اون هم خیلی حالش بد بود. کلا خبر واقعا ناگواری بود. همه توی شهر خیلی شاک شده بودن. همونطوری که بهتون اشاره کردم تا به اون روز همچین جنایت خشنی توی کل شهر بی سابقه بود. توی ذهن مردم تاثیر خیلی بدی داشت. حس آرامش و امنیت رو ازشون گرفته بود. اخبار قتل بتی به سرعت رسانه‌ای میشه، بین مردم اون شهر کوچیک میپیچه، خیلی شایعه به وجود میاد. مدام مردم شهر راجع به این قتل با هم صحبت میکردن. اصلا تاپیک اصلی و غیبت و شایعه پراکنی شده بود همین قتل. مثلا یکی از شایعه هایی که درست کرده بودن این بود که یه قاتل سریالی یا یه آدم سایکوپت توی شهره و ممکنه دوباره قتل انجام بده، یا یک آدمی که مشکل روانی داره این قتل رو انجام داده و داره واسه خودش آزادانه زندگی میکنه. البته که این رفتارها خیلی طبیعیه توی همچین شهر خیلی کوچیکه و همینطور این که پلیس اطلاعات زیادی از قتل بتی در دسترس عموم نذاشته بود، چیزی نگفته بود، قاتل رو هنوز نتونسته بودن شناسایی کنن. همه چیز برای اهالی شهر واقعا مجهول باقی مونده بود و همین هم ترس و وحشتشون رو بیشتر میکرد. پلیس مدت زیادی رو صرف بررسی صحنه جرم میکنه به امید اینکه بتونه چیزی از قاتل به دست بیاره. اتفاقا موفق هم میشه. یک اثر انگشت خونی متعلق به انگشت شست روی در فریزر، همون فریزری که توی اتاق ابزارالات وجود داشت، پیدا میکنن. یک رد کفش خونی هم توی اتاق لباسشویی لاندری روم پیدا میکنن. توی حموم خون و موی سر پیدا شده بود که کارآگاه‌ها احتمال میدادن قاتل بعد از قتل سعی داشته خون رو از روی بدنش پاک کنه، برای همین توی همون خونه بتی دوش گرفته. با این حال صحنه جرم دست نخورده بود و تبر که همون آلت قتل هم بود همونجا کنار جسد رها شده بود. هیچ نشونه ای از ورود بازور داخل خونه وجود نداشت. در خونه شکسته نشده بود، قفل در خونه سالم بود و برای همین پلیس فقط یک احتمال میداد در رابطه با ریلیشنی که قاتل با مقتول داشته. اونم این که بتی توسط یکی از آشناها به قتل رسیده. چه لزومی داره یک نفری که اصلاً بتی رو نمیشناخته توی اون شهر کوچیک که همو میشناسن بیاد و اونقدر وحشیانه بتی رو به قتل برسونه، در صورتی که هیچ چیزی هم از خونه کم نشده. یا مثلا کودکشون توی اتاقش بوده، حتی بگیم کودک ربایی میخواسته اتفاق بیفته. نه. خب توی پرونده های جنایی اولین نفری که پلیس بهش شک میکنه کیه؟
پارتنر طرف. برای همین پلیس هم به شدت به آلن مشکوک شده بود. اصلی ترین دلیلش هم این بود که آلن خیلی بیروح بود. اصلا گریه نمی کرد. خیلی بی احساس بود. بعضی ها می گفتن توی شاکه، ولی خب شاک 1 روز، شاک 2 روز، شاک 10 روز. با اینکه چندین و چند روز از این قتل گذشته بود، آلن برای خودش عادی میرفت سر کار، می اومد، با مردم حرف میزد. اونجوری نبود که بگه بخنده، اما خب هیچ احساس غم و اندوهی هم نشون نمیداد. شدش مظنون اصلی پلیس و چون قتل خیلی خشنی بود، قتلی بود که شخص قاتل با عصبانیت، با پشن، با احساسات یک لحظه‌ای آنی بتی رو به قتل رسونده. پلیس با خودش این فکر رو داشت که احتمالاً یک لحظه بین این زوج دعوا شده و در اثر این دعوا آلن کنترل خودش رو از دست داده و بتی رو اینجوری وحشیانه کشته. دلیل اینم که یهو این قتل فکر می‌کردن اتفاق افتاده این بودش که خب آلت قتل همونجا رها شده بود. مشخص بود قتل از قبل برنامه ریزی شده نبوده، چون یک نفر اگر بخواد یکی رو بکشه خیلی باید احمق باشه که تبر رو به عنوان سلاحش انتخاب کنه. اون روزی که پلیس اومده بود به کرایم سین، توی لیوینگ روم روی میزی که کنار چرخ خیاطی بتی بود یه فنجون قهوه وجود داشت. کنار اون فنجون قهوه یه بیزنس کارت بود. چه بیزنس کارتی؟ بیزنس کارتی که متعلق به کندی بود. یادتونه عقب‌تر بهتون گفتم کندی با یکی از دوستاش میخواست یک شغلی رو استارت بزنه، با هم شروع میکنن. این بیزنس کارت مربوط به همون شغل بود. فنجون کافی هنوز پر بود. روی میز یک روزنامه با تاریخ روز قبل وجود داشت. 2 قطره خون روی گوشه روزنامه ریخته بود، درست کنار یک آگهی. جالب بود این جای پرونده برای من که مربوط به یک فیلمی بود. این فیلم راجع به یک قاتلی بود که تبر به دستش میگیره و میره یکی رو میکشه. خب الان کندی هم شده مظنون شماره 2 پلیس، ولی این رو در نظر داشته باشید که نیروی پلیس هیچ ایده‌ای نداره که کندی و آلن مدت با هم رابطه مخفیانه داشتن، فقط به خاطر اون بیزنس کارتی که پیدا شده توی کرایم سین به کندی هم مشکوک شده بودن. اما از اون طرف خب کندی خودش گفته بود که من صبح رفته بودم خونه بتی و میخواستم مایه بچه‌شو بردارم چون بچه‌ش پیشم بود و بله بیزنس کارت هم براش گذاشتم، داشتم بهش توضیح میدادم که من با دوستم یک بیزنس جدیدی رو شروع کردیم، مثلا اگر که می‌خواستی دکور خونت رو عوض کنی ما میتونیم برات انجام بدیم. برگردیم به آلن که الان مظنون اصلی پلیسه. پلیس با آلن بازجویی میکنه. توی این صحبت‌ها ازش میپرسن که آیا رابطه مخفی بین تو و همسرت بوده؟ مثلا اینکه همسرت در حال خیانت کردن به تو بوده باشه یا تو در حال خیانت به همسرت بوده باشی؟ و آلن خیلی با اعتماد به نفس میگه که نه، چند سال پیش بتی به من خیانت کرده بود، بله، اما خب موضوع مال خیلی سال پیشه و به نظر من بتی دیگه با اون آدم هیچ ارتباطی نداره، چون اصلا اون آدم توی یک شهر دیگه از کیلومترها اون طرفتر. اشاره نمیکنه که بله من خودم حدود 1 سال قبل، چند ماه قبل با کندی رابطه مخفیانه داشتم. شب میره خونه و وقتی که همطور داشت فکر میکرد عذاب وجدان گرفته بود، خیالش راحت نبود، آسوده نبود. با کارآگاهی که روی این پرونده داشت کار میکرد تماس میگیره و بهش میگه که من توی بازجوییام یک دروغی رو بهتون گفتم. واقعیت ما سال پیش با کندی با هم رابطه مخفیانه داشتیم، ولی خیلی وقته که این رابطه تموم شده و بتی هم از این موضوع خبر نداشت. حتی به پلیس میگه من خودم کسی بودم که از کندی خواستم تا رابطمون رو تموم کنیم. خب کندی که مظنون شماره 2 توی پرونده بود. فرداش کندی رو هم میخوان بیاد پلیس استیشن و به هر حال به عنوان آخرین نفر توی صحنه جرم هم دیده شده بود دیگه. از اون هم سوال میپرسن و بهش میگن که آیا تو با آلن رابطه مخفیانه داشتین؟ کندی ذره مکث میکنه و میگه که آره، ما با هم مدتی رابطه مخفیانه داشتیم، اما نزدیک 1 سالی هست که این رابطه به اتمام رسیده. بهش میگن اون روز که رفتی بتی رو دیدی بتی چجوری بود؟ شرایط چطوری بود؟ با هم درگیر نشدیم؟ با هم دعواتون نشد؟ میگه که نه، همه چیز عالی بود، خود بتی خیلی نرمال بود، رفتارش عادی بود، واقعا یک روز خیلی عادی بود، من مایو رو ازش گرفتم و اومدم بیرون. کندی هم خیلی تاکید میکنه که من و آلن توافقی با هم جدا شدیم، بعد از اون هر دومون به زندگی عادیمون برگشتیم و
همه چیز تو زندگیمون معمولی بود. هیچ کس از هیچ کس دیگه‌ای خیانت و ناراحتی به دل نداشت. توی بازجویی‌ها با کندی اولش پلیس داشت حرفای کندی رو باور می‌کرد و متقاعد شده بود که این افیر، این رابطه مخفیانه هیچ ارتباطی با قتل بتی نداره. اما موقع ادامه صحبت‌ها با کندی متوجه چند تا بریدگی و کبودی روی دست‌ها و پاهاش شدن و به شک افتادن. یه چیز رو راجع به صحنه جرم بهتون بگم. آسیب شناسی که اومده بود وقتی سایز اثر انگشت رو دید، اون اثر انگشتی که گفتیم روی یخچال فریزر باقی مونده بود، بلافاصله به پلیس گفت که قاتل یا یک زنه یا یک مردی که دست‌های خیلی کوچیکی داره، چون سایز اثر انگشت این شست کوچیکه. یا متعلق به یک خانومه یا به یک مردی که مثلا شاید نوجوانه یا خیلی دستاش کوچیکه. همینطور با توجه به سایز رد کفشی که توی صحنه جرم پیدا کرده بودن مشخص بود باز این سایز پا هم یک سایز پای زنونه است، سایز پای کوچیکه. از کندی اثر انگشت گرفتن، بهش پیشنهاد دادن که میای تست دروغ سنج بدی، اما کندی قبول نکرد و بعد از اینکه از پلیس استیشن خارج میشه واقعا پنیک کرده بود. بلافاصله میره به تنها وکیلی که توی اون شهر میشناخت مراجعه میکنه. این رو راجع به وکیلش بهتون بگم، اون وکیل جنایی نبود، اصلا تا به حال پرونده جنایی بر نداشته بود. حتی خیلی به کندی میگه که تو باید بری با یک آدمی که در رابطه با حیطه قتل داره کار میکنه، چون تو مظنون به قتلی، با اون آدم پرونده برداری. اما کندی اصرار داشت من تو رو میشناسم، تو از کامیونیتی کلیسامون هستی و به هیچ کسی به جز تو اعتماد ندارم. وقتی که کندی خبردار شد پلیس رد کفش توی صحنه جرم پیدا کرده، کار عجیبی میکنه. یه سری دمپایی پلاستیکی داشت و شروع میکنه اونا رو تیکه تیکه کردن و ریختن دور. آشغالا رو هم خودش به بیرون منتقل میکنه و منتظر میشه که فرداش بیان آشغالا رو ببرن خیالش راحت شه. این کارش از نظر پت همسرش خیلی عجیب بود. حالا برگردیم مجدد به تحقیقات پلیس. اثر انگشتی که توی صحنه جرم پیدا کرده بودن با اثر انگشت کندی یکی بود. موهایی هم که توی حموم خونه بتی پیدا کرده بودن متعلق به کندی بود. تمام این مدارک فقط و فقط داشت یک چیز رو به همه میگفت: قاتل کندیه. الان چند هفته است که از قتل بتی گذشته. ما برسیم به 26 جون سال 80 و کندی رو به اتهام قتل دستگیر میکنن. این خبر خیلی شوکه کننده بود برای همه. کندی یک زنی بود که بسیار مذهبی بود، کلیسا میرفت، همه دوستش داشتن، یک زن خانه‌دار بود و تمام تیترهای روزنامه‌ها اینجوری شده بود که زن خانه‌دار قاتله، زن خانه‌دار قاتل و از این بزرگ نمایی هایی که ما توی پرونده های جنایی از سمت روزنامه ها زیاد میبینیم. خودش رو بیگناه اعلام میکنه و قرار میشه که $100,000 وثیقه بذاره تا بتونه آزاد شه و حالا آزادانه به زندگیش ادامه بده. حق نداشت شهر رو ترک کنه، اما خب راحت زندگیشو کنه تا دادگاهاش شروع شه. همسرش پت همین وثیقه رو براش تهیه میکنه، $100,000 رو میذارن. از بازداشتگاه میاد بیرون، مرخص میشه و منتظر بود که دادگاهاش آغاز شه. توی این بازه زمانی کندی مثل قبلش به زندگیش ادامه میداد. حتی به کلیسا میرفت، پیش دوستا و آشناهاش میرفت، تمام اتهامات رو رد میکرد، میگفت نه، نیروی پلیس داره اشتباه میکنه. واقعیت اهالی محله هم نمیتونستن باور کنن که کندی قاتله. به نظرشون غیر ممکن بود که اون به لحاظ جسمانی قادر باشه که با یک تبر به اون سنگینی 41 بار ضربه وارد کنه به بتی. کندی مدام میگفت که من بیگناهم، پلیس الکی منو تارگت قرار داده، در حقم داره بی انصافی میشه، با من خیلی بد رفتار کردن و تمام مردم از جمله همسرش پت باورش کرده بودن. خب از طرفی پلیس کلی مدرک بر علیه کندی داره و من همیشه تو پرونده ها بهتون چی میگم مدارک فیزیکی هیچ وقت به ما دروغ نمیگه. از طرف دیگه هم کندی تمام مدت داره به همه، به پلیس، به اون جامعه کلیسا میگه من بیگناهم. پس واقعیت چیه؟ واقعیت رو کندی به تیم وکلاش میگه که قتل رو من انجام دادم، من بتی رو کشتم،
اما دفاع از خودم بود. مجبور میشه واقعیت رو بگه تا تیم وکلاش هم بتونن درست ازش دفاع کنن. به هر حال ما برسیم به 30 اکتبر، روزی که اولین روز دادگاه‌های کندیه. کندی اینجا 30 سالشه، دادگاهاش آغاز شده تا همه چیز رو بررسی کنن، چون گفتیم ادعای بیگناهی کرد دیگه. ببینید با وجود پوشش قوی رسانه‌ای که این قتل داشت، شهر رو عوض نکردن برای برگزاری دادگاه. معمولا این کار رو میکنن چون که هیئت منصفه نباید احساسی و بر اساس چیزهایی که توی رسانه ها میخونن حکم بدن. وقتی توی یک شهری، مخصوصا شهرهای کوچیک، خیلی اخبار پخش میشه، شهر رو عوض میکنن، محل برگزاری دادگاه رو میذارن توی یک شهر دیگه تا هیئت منصفه بتونن واقعا منصفانه و عادلانه قضاوت کنن. اما خب این کار رو نمیکنن و توی همون شهر خودشون دادگاه‌های کندی برگزار شد. 3 نفر از اعضای 12 نفره هیئت منصفه دوستهای نزدیک کندی بودن که توی کلیسا باهاشون ارتباط صمیمانه‌ای داشت. کندی داستان رو از ساید خودش تعریف میکنه و من هم از زبون خودش دارم بهتون میگم. بعد از کلیسا رفته خونه بتی، رفته تا لباسهای شنای آلیسا رو بگیره. بعد از یک گپ و گفتگوی کوتاه، بتی به کندی یهو برمیگرده، بی مقدمه میگه که من میدونم تو با همسرم آلن رابطه داشتی. کندی اولش میگه که نه، اشتباه میکنی، ولی بتی دوباره با یک جدیت و عصبانیت بیشتر میگه من میدونم که تو با آلن رابطه داشتی. کندی اونجا دیگه اعتراف میکنه، میگه که آره، ولی قسم میخورم که رابطه ما خیلی وقت پیش تموم شده، موضوع مال خیلی وقت پیشه. بتی حرفش رو باور نمیکنه، چند بار بهش میگه تو نمیتونی آلن رو داشته باشی. این حرفها رو بتی داشت با فریاد میزد. کندی ترسیده بود، در حال گریه کردن بود و به بتی میگه که باشه من قرار نیست آلن رو داشته باشم، آلن برای خودته، همونطوری که گفتم رابطه ما خیلی وقت تموم شده. بعدش بتی میگه که میرم تا مایه بچه رو برات بیارم و بری. میره توی یک اتاقی تا مایه رو بیاره، اما با یک تبر برمیگرده. بتی میخواسته با تبر کندی رو بزنه، بکشه و حمله میکنه به کندی. تبر رو میچرخونه، میبره بالا، میاره پایین، میکوبونه روی انگشت‌های پای کندی و این حرفش هم میتونه درست باشه، چون روی انگشت‌های پاش یک زخم عمیقی وجود داشت که نشون میداد با همون تبر ضربه خورده رو پاش. حالا قطعا براتون این سوال پیش میاد که خب شاید خودش به پای خودش ضربه زده باشه، اما اینطور نیست، چون از جای زخمی که روی انگشت‌های پاش به وجود اومده معلومه که تبر از رو به رو بهش زده شده و با شدت از بالا به پایین تبر کوبیده شده که خب هیچ کس نمیتونه خودش تبر رو جوری بگیره و از رو به پای خودش ضربه بزنه که چنین زخمی رو به وجود بیاره. این دوتا زن با هم درگیر میشن برای اینکه تبر رو بگیرن. یک مبارزه، یک فایتی بینشون پیش میاد. توی این مبارزه و فایت دوباره بتی یک ضربه محکم دیگه به سر کندی میزنه، بدن کندی کلی کبود میشه، اما در نهایت کندی موفق میشه تبر رو از توی دستش بگیره و بتی رو به قتل برسونه. حالا ادعای تیم وکلای کندی خیلی جالبه. میگن که این دفاع از خود بود. کندی این قتل رو برای دفاع از خود انجام داد. چرا میگم عجیبه؟ چرا میگم جالبه؟ به خاطر اینکه تو به بتی 41 ضربه زدی. بتی با 41 ضربه از دنیا رفته. زخم‌ها بسیار عمیق بود. حتی بعد از اینکه بتی از دنیا رفته، کندی همچنان داشته بهش over با تبر ضربه میزده. این چه دفاعیه؟ تو در برابر جسد هم میخوای از خودت دفاع کنی. و این حرفی بود که دادستانی داشت توی دادگاه مطرح میکرد. اما وکیل‌ها یک روانپزشکی رو میارن داخل دادگاه و میگن که این روانپزشک یک ارزیابی‌های روانی انجام میده روی کندی و بیاید بر اساس ارزیابی‌های روانی این آدم ما بقیه این موضوع رو بررسی کنیم. یکی از این ارزیابی‌های روانی هیپنوتیزم کردن کندی بود. این روانپزشک کندی رو هیپنوتیزم میکنه و میگه که کندی دچار یک پدیده روانی به اسم دیسوشیتیو، حالا فارسیش میشه فکر میکنم نمیدونم پدیده روانی جدا کننده، نمیدونم واقعا اسم دقیقش چی میشه به فارسی. این ترنسلیتیه که گوگل کرده، نمیدونم چقدرش درسته، اما یک مقدار براتون اینو توضیح میدم. موقعیتیه
که شخص به لحاظ منتالی و ذهنی ارتباطش با واقعیت قطع میشه. یعنی به کارهایی که میکرده آگاه نبوده و از روی خشم و عصبانیت شدید داشته اون قتل رو انجام میداده. در واقع تمام چیزی که میفهمیده خشم بوده و خشم. عصبانیت تمام وجودش رو در بر گرفته بوده و برای همین حتی بعد از اینکه بتی از دنیا رفته بود همچنان داشت با تبر به این زن ضربه وارد می‌کرد. بذارید براتون بیشتر از این اختلال توضیح بدم. این اختلال باعث از دست دادن ارتباط بین افکار، خاطرات، احساسات، محیط اطراف، رفتار و هویت میشه. شخصی که درگیر این اختلال هست میتونه بر اساس حادثه فرار از واقعیت براش اتفاق بیفته و این از دست دادن واقعیت انقدر براش جدی میشه که گاهی اوقات حتی نمیفهمه هنگام قتل داره جنایت و قتل و جرم انجام میده و بعد از چند دقیقه زمانی که خشم بیش از حدش فروکش میکنه تازه میفهمه که چه غلطی کرده. حتی این اختلال میتونه باعث ایجاد خیلی از مشکلات در مدیریت زندگی روزمره آدم‌ها بشه که ما هم تا حدودی در کندی این موضوع رو دیدیم دیگه. زندگیش براش بی‌معنا شده بود، دنبال هیجان بود، حتی اگر این هیجان یک هیجان ناسالم باشه. یکی از دلایل به وجود اومدن این اختلال تراماییه که طرف میتونه توی دوران کودکیش تجربه کرده باشه. حالا آیا کندی ترامایی تجربه کرده بود؟ بر اساس صحبت‌های تیم وکلاش و روانپزشکش بله. این تروما چی بوده؟ چیزی که توی دادگاه هم ارائه میکنن. کندی توی دوران کودکی با یک جسم تیزی سرش زخمی میشه و خونریزی خیلی زیادی میکنه. وقتی مادرش داشت اونو میبرد بیمارستان خیلی وحشت کرده بود و از شدت درد داشت گریه میکرد. مادرش انگشتشو جلوی لبش میگیره و بهش میگه که هیس کندی ساکت باش، اگه توی بیمارستان گریه کنی مردم چه فکری در موردت میکنن؟ و این در حالی بود که کندی واقعا وحشت کرده بود، دلش میخواست گریه کنه، بلکه با گریه کردن مقداری از اون استرس و ترس و اضطرابش رو بتونه تخلیه کنه. حالا کندی توی دادگاه چی میگه؟ میگه موقع فایت بتی هم دقیقاً همون کارو میکنه. وقتی داشتم مدام بهش میگفتم که به من حمله نکن، من نمیخوام بهت آسیبی برسونم، دستش رو میذاره روی انگشتش رو میذاره روی لبش و به من میگه که هیس ساکت باش. و برای یک لحظه این کلمه هیس اینقدر عصبانی میکنه کندی رو که ارتباط بین واقعیت و خیال رو از دست میده و فایت بک میکنه. تبر رو با یک قدرت زیادی از دست بتی میگیره و بهش حمله میکنه. دادستانی اما این حرف رو قبول نداشت. میگفت این داستان خیلی داستان مسخره‌ایه. یعنی یک نفر بعد از شنیدن صدای هیس یهو اینطوری به هم ریخته و باعث شده که دیگه نتونه خشمش رو کنترل کنه و شروع کنه به یک نفر بارها ضربه زدن. اما بریم تا ببینیم حکم نهایی چیه، نظر هیئت منصفه چیه. بعد از 3.5 ساعت مشورت هیئت منصفه حکم نهاییش این بود که کندی بیگناهه. بعد از دادگاه ها کندی با عنوان یک زن آزاد پاشو میذاره توی خیابون ها. تمام افرادی که توی دادگاه بودن، مردمی که به عنوان شاهد اومده بودن، واقعا توی شاک و ناباوری بودن. وقتی کندی داشت دادگاه رو ترک میکرد، مردم با عصبانیت اون رو قاتل خطاب میکردن. ولی خب کندی و پت سوار ماشین شدن و رفتن. خانواده بتی از همه خشمگین‌تر بودن چون میگفتن عدالت در حق دختر ما اجرا نشده اما حکم نهایی بود. بعد از این محاکمه کندی و پت به همراه فرزنداشون میرن به ایالت جورجیا. لوکیشنشون رو عوض میکنن. قبل از اینکه از شهر خارج شن کندی و پت جلوی خونه آلن وای میسن چون کندی خودش خواسته بود. زنگ خونه آلن رو میزنه، آلن در رو باز میکنه، بهش میگه که ما داریم میریم از این شهر و خیلی بابت اتفاقی که افتاد متاسفم، من هرگز نمیخواستم چنین حادثه‌ای بین من و همسرتو به وجود بیاد و چنین بلایی سر بتی بیارم. آلن خیلی معمولی، خیلی بی احساس میگه اوکی بای. از این نظر میگم بی احساس که خب فکر میکنم هر کس دیگه توی شرایط آلن بود ناراحتی و قصه باید نشون میداد دیگه، خشم حداقل نشون میداد بابا این آدم زده زنت رو کشته. اما آلن توی کل مراسم خاکسپاری توی طول دادگاه ها هیچ گونه احساسی از خودش نشون نداد. یه حالتی بود که اصلا انگار بود و نبود بتی توی زندگی براش مهم نبود و
من خیلی توی این پوینت واقعا دلم برای بتی سوخت. فقط از این نگران بود که الان من چطوری دست تنها بدون بتی باید از 2 بچه به تنهایی مراقبت کنم. حتی درست چند هفته بعد از قتل بتی، یعنی یه جورایی میتونم بگم هنوز 2 ماه نشده بود که بتی به قتل رسیده بود و دادگاه ها تموم شده بود، آلن دوباره ازدواج میکنه. حتی سرپرستی 2 از بچه‌هاش رو هم خودش میسپاره به خانواده بتی. میگه که من نمیتونم تنهایی این بچه‌ها رو نگه دارم. سرپرستی داده میشه دست پدر و مادر بتی. اما خب اون ازدواج دوم آلن هم دوام نمیاره و در حال حاضر داره با یکی از دوست دخترهای چندین و چند سالش توی فلوریدا زندگی میکنه. ولی برگردیم به پت و کندی و ببینیم اونا زندگیشون چی شد. گفتیم که رفتن توی یک شهر جدید چون دیگه توی اون شهر قدیمی واقعا نمیتونستن زندگی کنن. پت و کندی بعد از چند سال زندگی کردن توی سال 86 در نهایت از هم طلاق گرفتن. بعد از طلاق کندی نام خانوادگیش رو تغییر داد. نام خانوادگی همسرش رو برداشته بود دیگه، دوباره نام خانوادگی اصلی خودش رو میذاره. تبدیل میشه به یک تراپیست و مشاور سلامت روان. در کنار دخترش جنی با هم مشغول به کار میشن و به نوجوانهایی که درگیر افسردگی هستن مشاوره میدن. در حال حاضر کندی 74 سالشه. بعد از قتل بتی دیگه مرتکب هیچ جرمی نشده، کارش به پلیس نکشیده، هیچ خشم، خشونت یا تعرضی مثلا به حریم بقیه از خودش نشون نداده. حتی در حد پرداخت نکردن تیکت پارکینگ هم جوری نشده که اسمش ثبت شه توی سیستم پلیس. از خود پت هم هیچ خبری ندارم. من تو کل این پرونده پت رو از همه بیشتر دوست داشتم. به نظرم شخصیت خیلی گوگولی داشت. حالا نظر شما رو نمیدونم، اما اون هم بعد از طلاق از کندی یه جورایی انگار میره فقط از رسانه ها و اخبار و مردم دور باشه. من ازش هیچ مصاحبه‌ای ندیدم، توی هیچ مستندی شرکت نکرد، جز به آدم‌هایی نبود که مثلا زندگی نامش رو کتاب کنه. و پرونده امروز عجیب ما به اتمام رسید. پرونده‌ای که قتل توش به وجود اومد، مقتول داشتیم، قاتل هم داشتیم، اما ما حکمی نداشتیم. قاتل برای خودش راحت و آزادانه رفت بیرون. از این نظر میگم عجیبه که من فکر میکنم اگر چنین اتفاقی در حال حاضر توی 2024 بیفته، طرف حکم میگیره. چون به هر حال تو قتل انجام دادی، هر چقدر دفاع از خود بوده، هر چقدر اون لحظه هوشیاریت رو از دست دادی، به هر حال مرتکب قتل شدی. ولی خب مثلا حکمش سبکتر از قتل برنامه ریزی شده و قتل درجه 1 و این چیزاست. اما این زن رو آزادانه بهش گفتم میتونی بری بیرون از دادگاه، تو بیگناهی. خیلی برای من عجیب بود. فکر میکنم با این میزان خشونت، با چنین قتلی، اولین پرونده‌ایه که ما در این چنل داریم روایت میکنیم که قاتل همچین قتل خشن و وحشیانه انجام میده. با تبر عکس‌های صحنه جرم خیلی افتضاحه. من به خاطر قوانین یوتیوب نمیتونم براتون بذارم. واقعا افتضاح. یعنی بهتون گفتم حمام خون شده بود، واقعا حمام خون شده بود. صورت بتی رو نمیتونین شما تو عکس‌ها تشخیص بدین، اصلا معلوم نیست صورت متعلق به کیه. و بعد به کندی گفتن که خب واسه خود آزادانه میتونی زندگی تو ادامه بدی. نمیدونم، من نمیخوام جاج کنم، ولی دوست دارم نظر شماها رو بخونم. قبل از این که با هم خداحافظی کنیم چند ثانیه با من همراه باشید تا حداقل کاری که میتونیم انجام بدیم رو بکنیم و یاد مقتول امروزمون رو زنده نگه داریم. بتی زنی فرندلی و دوست داشتنی بود. عاشق همسر و بچه‌هاش بود و تمام تلاشش توی زندگی این بود که خانواده‌اش رو کنار هم در سلامت نگه داره. به عنوان یک پارتنر سعی میکرد که هیچی برای همسرش کم نذاره و به عنوان مادر هم در تلاش بود تا همه چیز رو برای فرزنداش فراهم کنه. اما گاهی هر چقدر هم که آدم‌ها تلاش کنن بی‌نقص باشن، ممکنه بهشون خیانت شه و در کیس‌های نادری مثل امروز جونشون گرفته شه و عدالتی هم براشون اجرا نشه. یادش زنده و گرامی. از این پرونده 2 فیلم ساختن، 2 مینی سریال. یکیش متعلق به HBO اگر اشتباه نکنم، یکیش متعلق به شرکت پیکاک، نمیدونم یه همچین چیزه. براتون عکساشو میذارم. من خودم سریالی که ساخت HBO بود و ندیدم، اون یکی رو دیدم. اگر وقت کنم ساخت HBO رو هم حتما میبینم. اگر که فیلم ها رو دیدید حتما برای من کامنت بذارید در رابطه با این پرونده. دوست دارم کامنت هاتون رو بخونم.
ممنون با من تا اینجا همراه بودید. اگر عضو جدید هستید توی این چنل و محتوای جنایی رو دوست دارید، دعوتتون میکنم که دکمه سابسکرایب رو بزنید، چون حضور شما بسیار برای من با ارزشه. ممنون از تمام حمایتاتون. مراقب خودتون باشید. تا پرونده بعدی، بدرود.